حکایت امرأ القیس که پادشاه عرب بود و به صورت عظیم به جمال بود یوسف وقت خود بود و زنان عرب چون زلیخا مرده او امرأ القیس از ممالک خوشکلب هم کشیدش عشق از خطه عرب تا بیامد خشت میزد در تبوک با ملک گفتند شاهی از ملوک امرأ القیس آمده است اینجا به کد در شکار عشق و خشتی میزند آن ملک برخواست شب شد پیش او گفته او را ای ملیک خوب رو یوسف وقتی دو ملکت شد کمال مر تو را رام از بلاد و از جمال گشته مردان بندگان از تیغ تو وان زنان ملک مه بی میغ تو پیش ما باشی تو بخت ما بود جان ما از وصل تو صد جان شود هم من و هم ملک من مملوک تو ای به همت ملک ها متروک تو فلسفه گفتش بسی و او خموش ناگهان وا کرد از سر روی پوش تا چه گفتش او به گوش از عشق و درد همچو خود در حال سرگردانش کرد دست او بگرفت و با او یار شد او هم از تخت و کمر بیزار شد تا بلاد دور رفتن این دو شه عشق یک کرت نکرده است این گناه بر بزرگان شهد و بر طفلان شیر بر بزرگان شهد و بر طفلان است شیر او به هر کشی بود من الاخیر غیر این دو بس ملوک بیشمار عشقشان از ملک بربود و تبار جان این سه شه بچه هم گرد چین همچون مرغان گشته هر سو دانچین زهره نی طالب گشاویند از زمیر زان که رازی با خطر بود و خطیر صد هزاران سر به پولی آن زمان عشق خشم آلوده زه کرده کمان عشق خود بیخش در وقت خوشی خوی دارد دم به دم خیره کشی این بود آن لحظه کو خوشنود شد من چه گویم چون که خشمالود شد لیک مرج جان فدای شیر او کش کشد این عشق و این شمشیر او کشتنی به از هزاران زندگی سلطنت ها مرده این بندگی با کنایت رازها با همدگر پست گفتندی به صد خوف و حذر راز را غیر خدا محرم نبود آه را جز آسمان همدم نبود اصطلاحاتی میان همدگر داشتندی بهر ایراد خبر زین لسان و طیر آماموختند زین لسان و طیر آماموختند تمطراق و سروری اندوختند صورت آواز مرغ است آن کلام غافل است از حال مرغان مرد خام کو سلیمانی که داند لحن طیر دیو گرچه ملک گیرد هست غیر دیو بر شبه سلیمان کرد ایست علم مکرش هست و علمناش نیست چون سلیمان از خدا بشاش بود منطق و تیریز علمناش بود تو از آن مرغ هوایی فهم کن که ندیدستی طیور ملدون جای سی مرغان بود آن سوی قاف هر خیالی را نباشد دست باف جز خیالی را که دید آن اتفاق
آن گهش بعد الایان افتد فراق نه فراق قطع بهر مصلحت کامن است از هر فراق آن منقبت بهر استبقا آن روحی جسد آفتاب از برف یک دم در کشد بهر جان خیش جوز ایشان صلاح هین مدوز از حرف ایشان اصطلاح آن زلیخا از سپندان تا به اود نام جمله چیز یوسف کرده بود نام او در نامها مکتوم کرد محرمان را سر آن معلوم کرد چون بگفتی موم ذاتش نرم شد این بودی کانیار با ما گرم شد وربه گفتی مه بر آمد بنگرید وربه گفتی سبز شد آن شاخ بید وربه گفتی برگ ها خوش می تپند وربه گفتی خوش همی سوزد سپند وربه گفتی گل به بلبل راز گفت وربه گفتی شه سر شهناز گفت وربه گفتی چه همایون است بخت وربه گفتی که برفشانید رخت وربه گفتی که سقا آورد آب وربه گفتی که برآمد آفتاب وربه گفتی دوش دیگی پخته اند یا هوایج از پزش یک لخته اند وربه گفتی هست نانها بی نمک وربه گفتی عکس می گردد فلک وربه گفتی که به درد آمد سرم وربه گفتی درد سر شد خوشترم وربه گفتی درد سر شد خوشترم گر ستودی اعتناق او بودی ور نکوهیدی فراق او بودی صد هزاران نام گر برهم زدی قص او و خواه او یوسف بودی گرسنه بودی چو گفتی نام او می شدی او سیر و مست جام او تشنگیش از نام او ساکن شدی نام یوسف شربت باطن شدی ور بودی دردیش زان نام بلند درد او در حال گشتی سودمند وقت سرما بودی او را پوستین این کند در عشق نام دوست این آم می خوانند هر دم نام پاک این عمل نکند چو نبود عشقناک آنچه عیسی کرده بود از نام او می شدی پیدا ورا از نام او چون که با حق متصل گردید جان ذکر آن این است و ذکر اینست آن خالی از خود بود و پر از عشق دوست پس کوزه آن تلابت که دروست خنده بوی زعفران وصل داد گریه بوهای پیاز آن بعاد هر یکی را هست در دل صد مراد این نباشد مذهب عشق و وداد یار آمد عشق را روز آفتاب آفتاب آن روی را همچون نقاب آن که نشناسد نقاب از روی یار عابد و شمس است دست از وی بدار روز او و روزی عاشق همو دل همو دلسوزی عاشق همو ماهیان را نقض شد از عین آب نان و آب و جامه و دارو و خواب همچو طفل از او ز پستان شیرگیر او نداند در دو عالم غیر شیر طفل داند هم نداند شیر را راه نبود این طرف تدبیر را گیش کرد این گرد نامه روح را تا بیابد فاتح و مفتوح را گیج نبود در روش بلکه اندرو حاملش دریا بود نه سیل و جو چون بیابد او که یابد گم شود
همچو سیلی غرقه قلزم شود. دانه گم شد آنگهی او تین بود، تا نمردی زر ندادم این بود.